سلام های بسیار گرم به شما بینندگان عزیز. کیوان جاوید هستم و شما بیننده برنامه میزیگرد هستید. آیا کره زمین در معرض انقراض قرار داره؟ موضوع میزیگرد امروز ما هست با مهمانان برنامه مون حسن صالحی، سینا پدرام و مصطفی صابر. بذارید گوشه ای از گزارش سازمان ملل براتون بخونم. در تازه ترین گزارش سازمان ملل یک بار دیگه پژوهشگران هشدار دادند اگر تولید گازهای گلخانه‌ای و روند گرمایش زمین مهار نشود، طوفان‌ها و بارش‌ها به مراتب سنگین‌تر و هوا به مراتب نامطلوب‌تر خواهد شد. گزارش سازمان ملل می‌گوید زمین زیر آب می‌رود و طوفان‌های سنگین‌تر از گذشته فرا می‌رسد. یخ‌ها در حال آب شدن هستند و اقیانوس‌ها اسیدی‌تر از گذشته می‌شوند. دریاها در حال از دست دادن میزان اکسیژن خود هستند که در نتیجه از جمله به معنی از دست رفتن بخش قابل توجهی از حیات در آنها هست. آیا زمین داره از بین میره و مسئول این وضعیت کیه؟ این سوالا رو با مهمانانمون در میان میذاریم. خوش اومدید به میزیگرد. امیدوارم حالتون خوب باشه و بتونیم تو این برنامه به سوالهای اساسی پاسخ بدیم. حسن صالحی از شما شروع میکنم. معنی گازهای گلخانه‌ای داره فرا میگیره چیه؟ یعنی چه اتفاقی در رابطه با کره زمین داره میفته؟ بفرمایید. ببینید، گازهای گلخانه‌ای معرفش دی اکسید کربن هستش و چند گاز دیگه مثل متان و دی نیتروژن اکسید و بخار آب و ازوت هستش. این اصطلاح گازهای گلخانه به این معنا به کار میبرن که خب در یه گلخانه وقتی اشعه آفتاب میاد و باز دوباره بازتاب داره به شیشه های گلخانه برمیخوره و گرما داخل گلخانه حفظ میشه و گرم میشه، اون فضای داخل گلخانه حفظ میشه. در مورد کره ارض هم کره زمین هم همچه اتفاقی میفته به این معنا که خورشید اشعاعش وقتی میتابه به زمین بازتاب داره، رفلکس داره و وقتی برمیگرده توده‌ای در اتمسفر زمین این گازهایی که اسمشون رو من بردم اونجا جمع شده و برخورد میکنن به این توده انبوه گازها در اتمسفر زمین و این باعث میشه برگشت بدن به زمین و باعث گرمایش زمین میشه. این مسئله به همین دلیل میگن که وقتی که میزان دی اکسید کربن و سایر گازهای گلخانه‌ای در اتمسفر زمین افزایش پیدا میکنه، خب ما شاهد گرم شدن زمین هستیم و این خطریه که کره ارض رو تهدید میکنه. سینا پدرام، اصلا چرا گازهای گلخانه‌ای تولید میشه؟ بالاخره این یه چیز طبیعی همیشه بوده، جدیداً اینجوری شده. معنی تولید گازهای گلخانه‌ای چی میشه؟ بفرمایید. گازهای گلخانه‌ای همیشه تولید میشده و میشه و از طریق گیاه، از طریق سوختن به اصطلاح جنگل‌ها و غیره، اینا یه چیزهای طبیعی وجود داره توی طبیعت. ولی ما در مورد افزایش گازهای گلخانه‌ای داریم صحبت میکنیم و به این اعتبار یک پدیده‌ای که بشر درش دست داره در حال حاضر. این افزایشش رو ما داریم بررسی میکنیم یا دانشمندان بررسی میکنن. به این اعتبار گازهای گلخانه‌ای همیشه وجود داشتن، منتها الان ما در شکل بسیار زیادی از این گازهای گلخانه‌ای هستیم که موجب گرمایش زمین دارن میشه. خب مصطفی صابر، چه تأثیری داره این بر کره زمین؟ افزایش این گازهای گلخانه‌ای، وضعیتی که ما الان توش هستیم، برای زمین چه عواقبی به دنبال خواهد داشت؟ بفرمایید. خب خود شما تو مقدمه صحبتتون یه اشاره کردید، الان خیلی دارن روی این هشدار میدن که همونطور که گفتیم مثلا آب اقیانوس ها بالا میره یا به هر حال محیط زیست رو بنهای مختلف تحت تاثیر قرار میده و حیات رو روی کره زمین، چه حیات وحش، حیات مثلا فضای حیات انسان ها رو محدود و محدودتر میکنه و شرایط مخاطره آمیزی واسه زندگی در روی کره زمین فراهم میکنه.
این در حالت کلیش، حالا چه فجایعی پیش میاد، چه میدونم، چه به اصطلاح تراژدی هایی تو زندگی آدم ها پیش میاره. و هم الان هم ما داریم یک گوشه های از اینا رو میبینیم، مثلا فرض کنید توی طوفان هایی که هست یا توی صدماتی که میزنه، یا اینکه چجور گونه های از حیوانات دارن از بین میرن، یا بعضی دریاها هست که دیگه توش به اصطلاح به خاطر شرایط محیط زیستی دیگه ماهی های زیادی نیست یا اصلا نیست. ما داریم نشانه های از اینا رو میبینیم، یا اینکه چه میدونم جنگل ها داره از بین میره، بالاخره اونا به قول چیز میگن آوازون رو میگن ریه کره زمین، اون داره هی هر روز، یعنی من الان آوارش تو ذهنم نیست ولی به صورت وحشتناکی داره این محدود و محدودتر میشه. اینا نتایجیه که ما به چشم داریم میبینیم. حالا بحث دانشمند و اینا یه مقدار یه قدم اونورتر رو دارن میبینن که شرایط میتونه فراهم کنه که زندگی کردن رو کره زمین رو سختتر و غیر ممکن تر میکنه. بله حسن ساله، چه تأثیر مستقیم بر زندگی انسان ها داره از نظر سلامتی بر روی زندگی انسان مشخصا؟ ببینید من یه مثال ساده بزنم. فرض کنید گرمایش زمین که الان خطر جدی محسوب میشه در اثر انتشار گازهای گلخانه و به طور مشخص اینجا دی اکسید کربن که ما صحبت میکنیم، افزایش دی اکسید کربن در هوا باعث افزایش سطح دریاها میشه و فکر میکنم یه آماری من خوندم 1% کره ارض در جاهایی زندگی میکنن که 1 متر در بالاتر از سطح دریا هستش محل سکونتشون. اگه آب دریا بالا بیاد این همه میره زیر آب، 1% جمعیت دنیا میره زیر آب، از بین میره. این یک مثال خیلی ساده شه و همه الان در مناطقی در آمریکا هستش که آب چنان پیشروی کرده، مناطقی که کل مناطق مسکونی رو فرا گرفته، در عرض هر 45 دقیقه مساحت به اندازه یک زمین فوتبال رو آب داره فرا میگیره و اولین پناهندگان محیط زیستی رو به وجود آورده در خود آمریکا، یعنی نقل مکان کردن، رفتن جای دیگه و به جای دیگه پناه آوردن. و مثالش دوستان دیگه هم زدن، وقتی که آب دریاها میاد بالا در این حال گرمایش زمین باعث گرم شدن آب دریاها میشه، بنابراین این موجب بارانها، سیل و طوفانهای عجیب غریب میشه که نتایجش ما داریم میبینیم که نتایج فاجعه باری برای جامعه داره، اصلا برای مردم داره. زیادی خانمان میشن، مجبورم نقل و مکان بکنم و زندگیشون از بین میره. بله ولی من ببخشید یه چیز دیگه هم باید اضافه بکنم. ببینید فجایع طبیعی همیشه وجود داشتن، وجود دارن، ولی این چیزی که ما داریم بررسی میکنیم و میبینیم و الان به قول معروف تهدید میکنه نسل آینده رو، ممکنه به صورت مشخص نسل ما رو تهدید نکنه ولی اثراتش رو ما داریم میبینیم، ولی نسل‌های آینده دوچار به اصطلاح خطرات فجایع طبیعی وسیع میشن که اگر به اینها اشاره نه، اگر به اینها به اصطلاح موردی ما نداشته باشیم که جلوی این مسائل گرفته بشه برای نسل آینده واقعا ولی این همیشه بوده. سینا پدرام، مگه امروز اولین باره؟ یه خورده به نظر میرسه یا میگن که داره اغراق میشه تو این زمینه که کاپیتالیسم رو بزنن، دولت ها رو تضعیف کنن یا مدار ترس ایجاد کنن که مردم نظرشون به مسائل اینچنینی بره. کره زمین تو گرمایش شدید قرار گرفته، تو عصر یخبندان قرار گرفته، آیا این یکی از اون مراحل نیست که خود کره زمین میتونه خودشو بازسازی کنه؟ بفرمایید. ببینید به قول انگلیسی ها مادر نیچر همیشه میتونه خودش رو نجات بده. ما در این مرحله در مورد فجایع طبیعی که استعداد نسل بشر رو داره به مخاطره میندازه، تنها این نیست که ماهی ها دارن از بین میرن، آره اینم هست، تنها این نیست که به استعداد هر روز به اندازه
نمیدونم هر سال به اندازه نیویورک سیتی اینا دارن جنگلای چیز رو از بین میبرن، آمازون رو از بین دارن میبرن و و و و غیره. مثال های زیادی میشه زد. تنها آمازون نیست. ببین توی سواحل ما حدود 10% بیشتر از خود آمازون، تو سواحلی که ما داریم 10% بیشتر از آمازون اکسیژن تولید میشه، یا نه تنها اکسیژن تولید میشه، 10% کربن رو این سواحل با اون گیاهای به اصطلاح جلبک هایی که دارن اینا رو در خودشون حفظ میکنن. دی اکسید کربن رو اینا حفظ کردن، نگه داشتن، با گرمایش اینا، با نبود اینا یا با از رفتن اینا دوباره این کربن ها میاد بالا. به نظر من ما داریم در مورد نسل آینده خطرات این چیز رو سوال مشخص من مصطفی صابر میخوام شما تو همین زمینه بپرسم. اغراق نمیشه که آدما سیستم سرمایه‌داری داره دنیا رو از بین میبره؟ آیا این یک مقابله ضد سرمایه‌داری فقط نیست که سوسیالیست‌ها دلشون میخواد اینجوری برداشت بشه؟ بفرمایید. نه، برای اینکه اونایی که خودشون دارن اظهار نگرانی میکنن خیلیشون بورژوان و خیلی طرفدار بورژوازی هستن و اصلا هم علی سرمایه‌داری حرف نمیزنن. و اتفاقا الان فرقی که این جنبش محیط زیست کرده اینه که شاید یه وقتی چپا و رادیکالا و اینا خط مقدم بودن، ولی الان دیگه اینقدر مسئله واضح شده که بخشی از خود بورژوها هم دارن میبینن که شرایط زیست اونا هم داره از بین میره. یعنی اینجوری نیست که فقط حالا یه ده کمونیست ها هستن که میخوان سرمایه داری رو تحت فشار قرار بدن. و اتفاقا الان جنبش محیط زیستی که هست و خیلی هم بالا گرفته با این تظاهرات های اخیر، تظاهرات جهانی اخیر که حالا حتما صحبتشو میکنیم، یه جنبش رفرمیستیه. میخواد توی سرمایه‌داری یه رفرمایی ایجاد بکنه که این وضعیت رو بتونه تعامل کنه و این وضعیت رو بتونه از سر بگذرونه. منتها این که میگید خب ممکنه اغراق باشه توش یا ممکنه زمین خودش رو درست بکنه، اینا غیر ممکن نیست. ما هنوز در مورد تحولات زمین و اینا خیلی زیاد نمیدونیم، ما علمون هنوز ناقصه تو این زمینه. ولی به نظر من هیچ ایراد نداره اگر اغراق هم بشه، برای اینکه داری یه اغراق در یه جهت درست میکنی، داری میگی ببین این شرایط رو اگر ما امروز حفظ کنیم وضعمون خیلی بهتر میشه. بله ممکنه یه سنگ آسمانی عظیم بخوره تو کل کره زمین رو نابود کنه، همین فردا ممکنه بشه، ما هم مثلا خبر نشیم. بله اینا هم ممکنه همه، یعنی میخوام بگم عرصه علم اینجوری نیست که بیاد بگه الا و للا اینجوریه و اگر غیر از این باشد اونجور خواهد شد. اصلا یه همچی چیزی علمی نیست. اتفاقا به نظرم چارچوب علمی فقط میتونه بگه ببینید شما کاری که دارید میکنید با کره زمین اینجا داره منجر میشه، حالا ممکنه فاکتورهای دیگه بیاد اینو خونسا بکنه یا نکنه، ولی ما امروز موظفیم که اون چیزی که امروز میدونیم وایسیم و بر اساس اون سعی کنیم نذاریم این اتفاق بیفته. بله حسن صالحی، آیا خود سیستم سرمایه‌داری با توجه به استفاده از علم و تکنولوژی نمیتونه این مشکل حل کنه؟ الان میگن که میشه انفجاراتی در خارج از جو زمین به وجود آورد و غباری به وجود آورد که نور شدید خورشید رو ازش جلوگیری بکنن و به سطح زمین نرسه و این باعث بشه که از اون گرمایش شدید کم بشه. آیا خود سیستم سرمایه‌داری کافی نیست با استفاده از علم جلوی این وضعیت رو بگیره؟ بفرمایید. اول اجازه بدید من در پاسخ به سوال قبلی چند تا نکته رو بگم. ببینید اون چیزی که امروز گفته میشه در مورد گرمایش زمین و مخاطراتی که برای کره ارض و هستی ما، متوجه هستی ما، حاصل 30-40 سال تحقیقاتی که در زمین، در خشکی، در دریا، در هوا اینا دانشمندان انجام دادن و به این نتیجه رسیدن که یک عامل مهم گرم شدن زمین تولید انتشار گازهای گلخانه‌ای و دیوکسید کربونه که از طریق صنعت، ترافیک، جاهای مختلف به هوا میاد، منتشر میشه و این رو یه عامل مهم میدونن. به هر حال سابقه زمین چه بوده به جای خودش، ولی تحقیقات این نشون میده. منتها من باز اشاره بکنم از اون طرف سرمایه‌دارا هم دانشمندا یا اجیر کردن
که احکامی مثل همین حکمی که الان شما اشاره کردین رو بدن که نه همچی چیزی نیست، غلوآمیزه و آدم احمقی مثل دونالد ترامپ مثلا میاد در وقیهانه در سخنرانیاش میاد میگه این بولشیت به درد نمیخواد، حرف بیوده و چرت و پرتیه و مسخره میکنه مثلا گرمایش زمین رو. و دانشمندای دیگه هم هستن که تعدادشون خیلی بیشتره و میگن که این تلاشا نادرسته و باید جدی گرفت مسائل رو. خب اینکه علم چه کار میتونه بکنه، علم خیلی کارا میتونه بکنه، ولی بحث بر سر علم نیست. ببینید بحث بر سر سیستم اقتصادی حاکمه که به نظرم مانع است. شما بزنید من یه مثالی بزنم. اولین ماشین برقی رو خیلی سالا پیش بشر اختراع کرد، ولی امتیازش رو کمپانی های نفتی یا اونایی که تولید صنایع نفت و دیزل و بنزین اینا مشغول این بودن یا ماشین های بنزین رو تولید میکردن امتیازش خریدن به خاطر اینکه این جنسشون به فروش بره. وگرنه ما از سالهای پیش به لحاظ علمی امکان تولید ماشینی که سوخت فسیلی رو استفاده نکنه رو داشتیم، ولی جلوش گرفته. بنابراین بحث بر تغییر سیستمه و سیستم ما رو کردن. بله، ولی بذارید شما میخواییم میگه دنیا رو ببرید به عصر قارنشینی حسن صالحی، مردم همه مثلا پیاده برن، پیاده بیارن، دوچرخ سواری کنن، عصر عصر ماشین اتومبیل، عصر عصر همین استفاده از این تکنولوژی هاست، چیکار کنن؟ شما و دوستان دیگه دوست دارم رو این هر ستاتون نظر بدید. ببخشید از یک جنبه رو میخواستم در رابطه با مسئله سیستم توضیح بدم. ببینید علم توضیحات خودش رو داره، ولی اینکه از این توضیحات چه نتیجه اقتصادی گرفته میشه اونم یه بحث دیگه است. الان سرمایه‌داری به نفع خودش میتونه سوختای فسیلی رو حذفش بکنه، سوخت برقی بیاره. این بحثی نیست که سوخت برقی یا ماشین برقی یا چیزایی که ببخشید این قطع شد، یا چیزایی که به استناد ما در نظر میگیریم به عنوان بهتر شدن محیط، برای بهتر شدن محیط زیست، طبیعتاً هست. الان نتایج علمیش هست، الان تکنولوژیش هست و غیره. اینی که جلوی مانع اساسی که هست اینی که اتفاقا سیستم نه تنها نمیذاره ما از تکنولوژی برتری به استفاده بکنیم، و نه تنها به استفاده حرف من یا حرف اصلا فکر این باشه که ما برگردیم به عقب، اتفاقا ما میگیم از تکنولوژی خیلی وسیع‌تر بهتر و ببینید مصطفی صابر بذار از شما بپرسم. من با این دوستای ذره مثل این که دارم به مشکل برمیخورم. بذارید از شما بپرسم، شاید شما طرفداری بکنید. مگه ماشین برقی رو چجوری میشه تولید کرد؟ خودش مگه تولید ناخالصی نمیکنه؟ ماشین برقی که بالاخره تو کارخونه داره تولید میشه و این یکی از بحث‌های این دوره در انگلیسه. نظر شما چیه؟ اگه بخوایم همه اینا رو میخوایم برداریم، بازم سوالم اینه که ما با دوچرخه تمام دنیا رو اینور اونور بریم، یا همین دختر جوونی که دختر جوون و خیلی مبارز گرتا از سوئد وقتی میخواست بره آمریکا 15 روز تو آبهای اقیانوس 15 روز با نور خورشید و باد و اینا اینور اونور زد تا برسه به نیویورک در نشست سازمان ملل شرکت کنه؟ آیا اینا تخیل نیست که بشه اینجوری دنیا رو نجات داد؟ بفرمایید. خب ببینید، مبارزه علیه تخریب محیط زیست خیلی جنبه های مختلف داره، گرایشات مختلف توش هست. حالا ما وارد نشدیم، این خودش به نظر موضوع مهمتری که ما باید بهش بپردازیم. من فکر کنم ما باید بهش بپردازیم، ما کمونیست ها باید بپردازیم بهش، چون کسی زیاد به این نمیپردازه. ولی تا اونجایی که به این سوال معین شما برمیگرده، من فکر میکنم که دوستانی که الان دارن صحبت میکنن به هیچ وجه خواهان این نیستن که حالا از سوئد بخوایم بریم آمریکا با کشتی های عهد بوق بخوایم بریم و با چه میدونم 15 روز طول بکشه و اینا، اصلا بحث این نیست. تکنولوژی زندگی بشر رو راحت تر کرده، امکانات یعنی بسیار توانایی بشر رو بس داده، گسترش داده. ما الان خوشبختانه با همین تکنولوژی خیلی بیشتر راجع به یونیورس و دنیا و اینا میدونیم، خیلی امکانات جلوی بشر باز میشه. و من اصلا موافق این
من یه جور توهمات مالتوسی، مالتوس میدونید یه وقتی میگفت که به خاطر اینکه رشد مواد غذایی هندسی حسابیه و رشد جمعیت هندسیه، من از یه روزی میرسه که حتی پیش بینی میکردن که مثلا به این رقم تعداد جمعیت دنیا برسه دیگه غذا نیست. خب چیزی که در نظر نمیگرفتن رشد تکنولوژی بود و اینکه بشر میتونه با تکنولوژیش خیلی مسائل حل بکنه. من شخصا فکر میکنم این بحران محیط زیستی که داریم و با اتفاقا با به کارگیری همون تکنولوژی خیلی راحتتر میشه حل و فصلش کرد و خیلی سریعتر میشه حل و فصلش کرد. میخوام بگم بحث حفظ محیط زیست بحث ضد تکنولوژی نیست، اینا اشتباه میکنن. من فکر میکنم بحث محیط زیست نهایتا بحث ضد سرمایه‌داری هست. حالا شما اول صحبتتون گفتید میگن اینا رو مارکسیست‌ها راه میندازن که میخوان سرمایه‌داری نابود کنن، چون مشکل اصلی سرمایه‌داری، من شخصا اینجوری فکر میکنم. ولی فکر میکنم اینقدر دیگه الان مشکل حاد و جدی که حتی خود سرمایه‌دارا هم نگران کرده که چجوری، میگم شرایط زیست اونها هم تحت تاثیر قرار داده و این مسئله جدیه، یعنی نتایج سیاسی جدی داره که حالا باید بهش بپردازیم. حسن صالحی میگن که دولت‌ها میگن که باید سوخت‌های فسیلی، یا سازمان ملل میگه یا دانشمندان میگن سوخت‌های فسیلی باید کنار گذاشته بشه، میگن که دیگه راهی نیست، چاره‌ای نیست، نفت، گاز، همه اینا، میگه که زغال سنگ، همه اینا میگه که مضر و نابود کننده محیط زیسته. پس تکلیف کشور مثل ایران چیه اگه نفتشو کنار بذاره که مردم از گرسنگی همین حالا دارن میمیرن؟ تکلیف این مردم چی میشه؟ بفرمایید. اولا من یه چیزی بگم، آمار ارقام چی میگه تو این زمینه؟ ببین تو معاهده پاریس 2015 گفته بودن ما باید تلاش بکنیم که درجه حرارت کره ارض رو تا سقف 1.5 درجه نگه داریم، نذاریم از این بیشتر بشه، و برای این گفته شده که تا سال 2030 ما باید 50% میزان استفاده از انتشار، جلوگیری بکنم انتشار دی اکسید کربن در هوا، و در سال 2050 اگر ما بخوایم به این هدف برسیم باز این میزان رو به صفر برسونیم. این هدفیه که بحثایی که گفته شده. بنابراین اولا من یه چیز بگم، این سوختای فسیلی بخشی از تولیدات مربوط به گاز دی اکسید کربن رو تشکیل میده، جای دیگه هم این دی اکسید کربن، ترافیک، ترانسپورت، نمیدونم منابع انرژی، اینا بخشن از اونجا هم تولید میشه. و یه چیزی در مورد سوختای فسیلی من میخواستم بگم، اینا چیزایی نیست که ابدی ازلی باشه و باقی بمونه، اینها به مرور زمان اصلا از بین ممکنه بره، یعنی این منابع تأمین سوختهای فسیلی ابدی و ازلی نیست. بنابراین بهتره که اینکه اینا ناگهانی اتفاق میفته، طبعا ناگهانی اتفاق نمیفته، بلکه باید جایگزین بشه. امروز در عرصه جهانی تلاشای خیلی خوبی هم شده که فرض کنه انرژی های جایگزین گذاشتن، انرژی های تجدید پذیر، مثل استفاده از انرژی خورشیدی، انرژی بادی، نمیدونم انرژی آب، امواج آب و غیره، که دارن بهره برداری میکنن و 15-16% انرژی دنیا از این طریق داره تامین میشه. خب برگردیم به مبارزاتی که الان در جریانه. خیلی در سطح دنیا خیلی تحرک و تعرض و این وضعیت نخواستند و میگن شما آینده ای ما رو دارین از بین میبرید خیلی زیاده. همین چند روز پیش در کانادا تظاهرات خیلی بزرگی به طور مثال بود، در انگلیس مدام در تظاهرات هستند، در کشورهای مختلف و از جمله در ایران. سینا پدرام، تأثیر این مبارزات برای اینکه بتونن تغییر ایجاد بکنن چیه و چقدر این مبارزات در چارچوب به اصطلاح رفرمیستی می گنجه و چقدر خارج از این سیستم میشه دنبال راه حل گشت؟ بفرمایید. مبارزاتی که برای محیط زیست تا حالا صورت گرفته، اگه تاریخی نگاه بکنیم از 1970 یا 60 تحولات بسیار زیادی پیدا کرده و به نظر من اتفاقا پایه‌های اجتماعی جنبش محیط زیست
داره عوض میشه. همونطور که مصطفی یه مقداری هم اشاره کرد و البته به نظر من جای بحثه، آیا این جنبش نوین، آیا جنبش رفرمیستیه، آیا به جنبش های سوسیالیستی چقدر یا ایده های سوسیالیستی چقدر تأثیر دارن توی تحولات جدید جنبش محیط زیست. از نظر من به هر حال فرقی نمی کنه، شما اگر در ایران یا تو باقی کشورها، تو ایران به نظر من خیلی رادیکال تره از زاویه اینکه ضد رژیمی تره به قول معروف، اگر بخوایم اینجوری بررسیش بکنیم، مستقیما وصل میکنه محیط زیست رو به حاکمیت، به حکومتی که به استاد داره این بلا رو سر مردم میاره، اهم از جنگل خاری، اهم از دریاخاری، کوخاری و همه چیز به استاد داره همه چیز رو میخورن. بذارید اینجوری، تنها پولخوری نیست به استاد، دزدی از همه جا هست. به این اعتبار به نظر من ایران به خصوص جنبش محیط زیست در ایران خیلی رادیکالتر در عمل میکنه یا نشونه گرفته اون قلب ماجرا رو. توی اروپا، توی کشورهای دیگه، همونطور که ما بیشتر به استعداد درگیرش هستیم، بیشتر جنبه های رفرمیستی رو میشه دید توش، از زاویه به استعداد رفرمیستی بهش بررسی برخورد میکنن. ولی فراموش نکنید، اتفاقا میخواستم این رو در مورد حرفی که مصطفی زد یه چند دقیقه پیش فراموش نکنید، اتفاقا جنبش های سوسیالیستی الان قطبی تر داره میشه، الان بیشتر دارن سرمایه داری رو میذارن به قول معروف توی نقطه مرکز این موضوع. قبلا تو دهه 70 اگر ما برگردیم، حتی جنبش ضد اتمی داشتیم، صداهای اتمی داشتیم، جنبش سبز داشتیم، حتی بعضا به اصطلاح تمامی اینا رفتن توی پارلمان، شدن به اصطلاح گرین پارتی و حزب سبز و فعالین این جنبش، بعضا سوسیالیست بودن اومدن، نهایتا شدن تو دهه 80 نشستن بغل دست باقی احزاب و خواستن کارهای رفرمیستی بکنن. الان یه مقطعی به نظر من توی اروپا و تو کل دنیا که این داره میچرخه، دوباره داره خیلی رادیکال تر میشه از یه زاویه، و پایه های اجتماعی جنبش سبز یا جنبش محیط زیست داره از لایه های فوقانی جامعه داره میاد به پایین تر، و مسئله به اصطلاح جنبش سوسیالیستی هم میشه به یک معنای. بله، اگر نکته خاصی روی این ندارید سوال بعدی من از شما مصطفی بفرمایید. حسن من نکته دارم. اول مصطفی صابر بفرمایید. نه، اول حسن صالحی شما بفرمایید. میخوام بگم این جنبشی که الان در جریان تحت عنوان به خصوص جمعه های برای آینده داره کارشو میکنه، از بستر اون اعتراضاتی که منجر به تشکیل احزاب سبز شد در اروپا و کشورهای غربی متفاوته، به نظرم به مراتب رادیکالتره. اون جنبش ها و اون احزاب کار زیادی به محیط زیست نکردن، این جنبشی که روش کرده راستش بخشن به دلیل اینه که اونها پاسخی ندادن و زمینه های خوب و مناسبی برای رشد گرایشات رادیکال سوسیالیستی در این جنبش به نظرم موجوده. نقدی که دارم متوجه از نظر قدرت هاست، دولت هاست، که میگن باز در تصمیمات تجدید نظر بکنید یا زیر فشارشون میذارن، و اعتراض بعضا میبینید خیلی آشکارا متوجه نظام سرمایه‌داریه به نظر من. بله، مصطفی صابر بفرمایید. من میخواستم بگم که من رفرمیستی رو نه به معنای بدش استفاده کردم، ولی گفتم میخواد رفرم بکنه تو سرمایه داری، و سوال اینه که آیا واسه این که بهبودی در محیط زیست ایجاد بکنیم لازمه حتما سرمایه داری نابود بشه تا بهبود ایجاد بکنیم؟ به نظر من اینجوری نیست. الان خیلی میشه هنوز خیلی کارا کرد تو همین چارچوب سرمایه داری. میگم خود بعضی بورژواها جلو افتادن که میشه یه کارایی کرد، و تو چارچوب سرمایه‌داری هنوز خیلی جا داره که به صورت محدود کرد، بهبود بخشید اوضاع. میگم ببخشید مصطفی صابر، بیل گیتس میگه راه نجات حفظ کره زمین سوسیالیسمه، جوابشو چی میدین؟
ببینید خب اون سوسیالیزمی که اون میگه، حالا بعد بشینیم پای تعریفش ببینید سوسیالیزمی که اون میگه معنیش چیه. قطعا که میخوایم، خب برنی ساندرز هم الان اومده تو آمریکا با پرچم سوسیالیسم اومده و خیلی هم رأی داره. به نظرم این که من صحبت دوستان رو قبول دارم که با جنبش محیط زیست دهه 60 و 70 فرق داره، من اینو قبول دارم که الان یه مقدار به اصطلاح گراسروت توده های وسیع و تو این مورد نسل جوان، ببینید این به نظر اگه از من بپرسید تو این جنبش محیط زیست جدید نکته ای که واسه من خیلی خیلی شورانگیزه به میدون اومدن نسل جوانه. یعنی بچه ها توی همین جمعه توی همین ونکوور که من هستم تظاهرات عظیمی بود. من یه دوست دارم که ببخشید من تازه صبح بیدار شدم، دوست دارم که یعنی چایی هم دارم ولی افاقه نمی کنه. یه دوست دارم دختر 10 سالش رفته بود اونجا با بچه های مدرسه. من خودم درس میدم، برای اولین بار بعد از 24 سال که من اینجا درس میدم دیدم که 2/3 دانشجو بلند شدن رفتن واسه احتساب. یعنی یک چیز یعنی همین تظاهرات برای حفظ محیط زیست یه چیز بی سابقه بود لااقل تا اونجا که همین من دور و بر خودم میدم. مطمئنم همه جای دیگه دنیا هم اینجوریه. شرکت نسل جوان توی مبارزه واسه تغییر اوضاع به نظر من از هر چیزی که دیگه ای که باشه سوسیالیستی تره. از صحبت بیلگیت و میلگیت و اینا رو بذار کنار، سوسیالیسم از اینجا در میاد که آدما مردم میان تو زندگی خودشون میخوان دخالت کنن و میخوان عوضش کنن. من از این جهت دارم میبینم فرق داره. ولی وقتی کل این جنبش رو نگاه میکنی، کل جنبش نمیگه سرمایه داری برو کنار، کل جنبش داره دولت های سرمایه داری رو مورد انتقاد قرار میدی، شما کار نمیکنید. میشه تو همین چارچوب کارهای کرد. اون وقت اینجاست که بیل گیت هم وارد میشه یا کسای دیگه هم وارد میشن. و من اینو مثبت میدونم، اینو بد نمیدونم که فشار شدیدی رو دولت های سرمایه داری هست که آقا لطفا عوض کنید. و این فشار به نظر من دیر یا زود تأثیر خودش رو خواهد گذاشت. نکته شما دو نکته دو مهمه. این نسلی که الان وارد سیاست به معنای جهانی و وسیع شده سر محیط زیست متوقف نخواهد شد، دنبال مسائل دیگه هم خواهد رفت و سرمایه‌داری رو در کلیتش مورد مؤاخذه قرار داد. سینا پدرام شما نکته‌ای داشتید، لطفاً وقت رو در نظر بگیرید. من نکته مشخصی دارم در رابطه با مسئله سرمایه‌داری به جواب دادن به محیط زیست. به نظر من سرمایه‌داری جوابگوی، یعنی حتی در چهارچوب سرمایه‌داری محیط زیست قابل سوال نیست. ببینید نه تنها قابل جوابگویی نیست یه سرمایه‌داری، نه تنها این نیست بلکه تخریب زمین، تخریب محیط زیست جزء چیزایی که سرمایه‌داری از سالها پیش، دهها پیش، صدها پیش شروع کرده و الان ما به یه کلایمکس رسیدیم، به یه نقطه‌ای رسیدیم، نقطه عطفی رسیدیم که دیگه به قول برگشت پذیر نیست. شما مثال مشخصی که زده میشه همیشه مسئله جنگل‌های آمازونه، ولی تنها اینم نیست، تنها به اصلا تخریب جنگل‌های آمازون نیست. من میگم از هر زاویه ای ما نگاه بکنیم سرمایه‌داری در دست به اصطلاح در چنبره به اصطلاح تخریب زمین، محیط زیست و غیره و غیره ایداست. خب. به نظر من قابل رفرم نیست، نمیشه به اصطلاح یه گوشه این محیط زیست رو گرفت و با سرمایه‌داری یا با به اصطلاح ملزوماتی که سرمایه‌داری تو دم دستشه این رو بله. نکته شما دارید حسن صالحی؟ من نظرم اینه که خب طبعا میشه عقب مثلا مبارزه دیگه ای میشه عقب نشینی های به این سیستم سیاسی اقتصادی حاکم تحمیل کرد و بهبودهایی رو به وجود آورد، کما اینکه در ایران هر نقطه دیگه دنیا این دستاوردها رو میشه داشت. ولی به اعتقاد من فکر میکنم همه ما بر این باور هستیم که نظامی که اصلش اصل سوداوریه و به استثمار کارگر میپردازه و به تاراج طبیعت و محیط زیست میپردازه، به قول دوستمون سینا پدرام سالهای سال این کار داره میکنه، نظامی که بر این اساس میچرخه نمیتونه یک تعاملی بین انسان و محیط زیست به وجود بیاره که گردونه و چرخهی باشه که اینا بتونن در کنار هم محیط زیست و انسان
با هم دیگه زندگی بکنیم و بریم باز نظام اقتصادی عوض بشه. این جواب برای یه چیزی هم اشاره بکنم، خیلی کوتاه سیاسی که داره به اصطلاح تغییر میکنه، اتفاقا اون چیزی که مصطفی اشاره کرد، فرهنگ سیاسی که در رابطه با محیط زیست و به اصطلاح اون رفتارهایی که مردم حتی در تغییراتی که هست کاملا مفید، کاملا مثبت. بله من یه چیزی نمیدونم چقدر وقت هست، ولی شما کوتاه اگه بگید به سوال بعدی میکنم. بس قدیمی بین ما کمونیستا که ما میگیم هم رپورت میخوام هم انقلاب، ما هم اصلاحات میخوام هم انقلاب، ما هم تغییراتی که هر چقدر میشه تو این چارچوب به وجود آورد و میخوایم، هم میدونیم که سرانجام باید این سیستم رو عوض کرد و در ضمن به خاطر محیط زیست فقط نه، این بلایی که همین سیستم حتی با محیط زیست خیلی عالی داره سر بشر میاره، بخاطر از خود بیگانگی و بدبختی و استثمار، همین جمهوری اسلامی که داریم میبینیم محصول سرمایه‌داریه دیگه. بله ولی موضوعی برنامه‌مون هزار و یک دلیل داریم که سرمایه‌داری باید از بین بره، منتها محیط زیست هم یکی از دلایل دیگه، دلیل جدی بشریت داره مورد تهدید قرار میده، ولی بحث من این بود که تو این چارچوب این سیستم میشه اصلاحاتی رو تحمیل کرد و ما واسه همش هستیم. بله. ما هم کنار گرتا هستیم با مبارزه اون همراهی میکنیم، هم در این حال به گرتا میگیم گرتا جان شما اگر میخوای اوضاع رو درست کنی باید کل این سیستم رو عوض کنی. بله حسن صالحی، در ایران مردم برای نون شبشون دارن میجنگن، واقعا به طور واقعی من تو یکی از مصاحبه‌هایی که با یکی از دوستان داشتم، یکی از معلولین که مشکل جسمی داشت در برنامه، ازش پرسیدم خب شما در ماه چقدر کمک هزینه دولت به شما میدن؟ گفتن 108,000 تومان. گفتم خب این یعنی چی؟ گفت که برای اینکه ملموس باشه یعنی قیمت یه مرغ میشه 100,000 تومان، یعنی 8,000 تومان دیگه برای ما میمونه. آیا با توجه با همه این واقعیت های زندگی در ایران، مبارزه برای حفظ زمین و محیط زیست و اینا یه خورده دور از واقعیت نیست؟ مردم مسائل جد مهمتر و اساسی تری ندارن که در فکر اونا باشن؟ بفرمایید. خب اولا مبارزه علیه فقر، بیکاری، نداری، بیچیزی تو جامعه این مبارزه مهمیه که باز در ابعاد مختلفی انجامش داد و وضع مردم بهتر بشه و دگرگونی اساسی تو زندگیشون به وجود بیاد، ولی اینها با هم دیگه چیز قرابتی با هم زدیتی با هم دیگه ندارن. چون که ببین وقتی ما از محیط زیست هم صحبت میکنیم، اول انسان هم بخشی از این محیط زیسته و نتایجی که تخریب محیط زیست داره حقیقتش رو جامعه انسانی هم داره، یعنی رو بشر داره، نسل بشر داره. و همین حالا مثلا فرض کنیم سیل اومد تو ایران، یه بخشش همین بحث هاست، مربوط به همین بحث هاست که اینا ورداشتن دستکاری کردن طبیعت رو طوری که سیل سد زدن و یه سری اقداماتی کردن که این حادثه که اتفاق افتاده، ریزش باران زیاد مجبور به سیلای نتایج اینطوری داشته که خیلی ها خانه زندگیشون از بین رفت، هیچی براشون باقی نمون. و الان هم هنوز بعد یک سال ما داریم اخباری میشنیم که اینا آسیب دیدن زندگیشون و هنوز این مسئله ادامه داره. میخوام بگم که ببین من بذارید یه مثال بزنم. در رودخانه بود در دهه 60 بین ازبکستان و قزاقستان به اسم آرال، این رودخانه الان نیست، وجود نداره. یعنی شما الان میتونید با ماشین برید تو اعماق اون رودخانه که قبلا اعماق رودخانه بود یه بیابانه، این ماهی شطور هست، دقت میکنم به جای ماهی شطور هست اونجا، و مردم اونجا بیمار شدن بعد از نابودی رودخانه، بیکار شدن، نمیدونم هزار یک بلا سرشون اومده به دلیل این تغییرات آب و هوایی. به خاطر چی این انجام گرفته؟ به خاطر اینکه آبی که به اون رودخونه میمد سرازیر کردن به مزارع پنبه، اونجا پول بوده زندگی مردم رو خراب کردن. پس منظورتون اینه که اینا با هم دیگه حلقه هایی هستن که با هم مرتبطن؟ بفرمایید. ببینید من برعکس فکر میکنم اون سوال شما، وقتی میگه که این مسئله جنبه لوکس داره، اروپایی، آمریکایی، به درد برسته ایران و هندوستان و ازبکستان نمیخوره، من برعکس فکر میکنم، چون که اتفاقا عواقب و صدماتی که محیط به تخریب محیط زیست
داره انجام میده. کشورهایی مثل ایران و ازبکستان و هندوستان اتفاقا بیشتره، بنگلادش داره میره زیر آب و تکنولوژی نیست که جلوی بسته این رو بگیره. همون بسته چیزی که شما گفتید، تو آمریکا میتونن تکنولوژی مشخصی دارن، یا برفرض تو انگلیس یا هلند که میتونن به هر حال زمین ها رو در مقابل به اصطلاح افزایش آب اقیانوس ها اینا رو به اصطلاح درستش بکنن. ولی در ایران چی؟ وقتی که سیل میاد میلیون ها میلیون ها جمعیت آواره میشن، بدبخت میشن، هنوز نمیتونه. یا زلزله میاد و غیره و اینه. حالا من نمیخوام به اصطلاح تمام عواقب طبیعی رو به اصطلاح، ولی عواقب طبیعی که یا مسائل طبیعی که از تخریب محیط زیست به اصطلاح برای بشر چیه، اتفاقا تو اون کشورها بیشتر و دایرکتر و مستقیمتر زندگی مردم رو تحت تاثیر قرار میده. اضافه بکنم که من جناب آلودگی هوا تو ایران که بارها به مرز اضطراری رسید و مدارس رو بستن، چند مرتبه اتفاق افتاد. سومین شهر آلوده دنیای اهواز. چرا؟ به خاطر یه عده اینا به وجودش آوردن و مردم میمیرن، سم دارن تنفس میکنن. اینه روشنه مصطفی صابر. خیلی از فعالین این عرصه در ایران حکمای امنیتی جاسوسی گرفتن و در معرض اعدامن. این هیچ کجای دنیا برای فعالین دیگر محیط زیست که در سطح دنیا فعالیت میکنن چنین احکامی صادر نشده. در این رابطه شما چه میگید؟ این احکام خطرناک و حکم اعدامی که برای فعالین محیط زیست صادر شده، بفرمایید. واقعا شرم‌آوره. نه فقط واسه جمهوری، یعنی کاری که جمهوری اسلامی میکنه که خیلی عجیب غریبه. یه عده فعال محیط زیست بودن، حالا نمیدونم اون پشت مشتم چیه، دعوای خود سپاه و اون بقیه است، یه چیز عجیب غریبی وجود داره، ولی به خاطر فعالیت محیط زیست اتهام جاسوسی زدن و بعدم اعدام و حکم اعدام اینا. من چیز میگم واقعا شرم‌آوری. یهو یادم اومد چرا این روحانی را دادید اصلا به سازمان ملل؟ چرا اصلا شما میشید با اینا حرف میزنید؟ به دولت‌های اروپایی، به دنیای سرمایه‌داری دارم میگم، واقعا شرم‌آوره. یعنی حسابشو بکنید. من نمیدونم، میگه خب ما که محکوم میکنیم و مردم هم هر روز دارن مبارزه میکنن این وضع عوض کنن، ولی من یهو گفتم ببین الان این همه اعتراض و جنبش واسه سر کلایمت و سر آب و هوا و سر محیط زیست و اینا وجود داره. یکی از چیزایی که باید بررسی کرد، شاید کار ماست، میگیم ملت، مردم، جهان، توی ایران یه حکومتی هست که فعال محیط زیستی رو به اعدام محکوم میکنه. میدونی خواهم میگم اصلا دیگه این به هیچ وجه قابل فهم و قابل توضیح نیست و باید اینو ما باید بیشتر کار کنیم. بزنیم منظورم ما کمونیست ها، ما حزب کمونیست کارگری باید افشا بکنیم این خواهم میگم در ایران محیط زیست بلافصل به مبارزه علیه حکومت برخورد میکنه. توی اینجا، توی همین ونکوور دیروز میگفتن 8000 نفر تظاهرات کرده، هیچ که هیچی به حکومت اینجا نگفت، ولی توی ایران اگه 80 نفر هم بیان علیه محیط زیست تظاهرات بکنن تو همون تهران، حکومت به لرزه در میاد. حسن صالحی از شما میپرسم، چند وقت پیش یه تظاهرات خیلی سازمان یافته و بزرگ و طولانی مدت در لندن بود، جمعی به نام شورش علیه انقراض سازمان داده بودند. این جمع تو بیانیه‌شون یه حرفی زدن، گفتن ما پیش از این به پارلمان نامه دادیم، از نمایندگان مجلس خواستیم، امضا جمع کردیم، ده ها هزار امضا جمع کردیم. انگار همه این نمایندگان و این پارلمان گوشاشون رو بستن و واسه همون الان ما شروع کردیم جاده میبندیم، فرودگاه ها رو سعی میکنیم جلوی پرواز ها رو بگیریم، خیابون ها رو بند میاریم. این نوع این مبارزه رو شما چطور میبینید نسبت به گذشته؟ تغییراتی که صورت گرفته به کجا داره میره؟ بفرمایید. ببینید این تغییرات به اون سمتی میره که مردم هرچون بیشتر میخوان اراده خودشون رو اعمال بکنن و این مثبته. سالهای سال بخصوص حالا تا اونجایی که به این عرصه برمیگرده، عرصه محیط زیست، اینا همیشه جمع میشن تو کنفرانس ها، یه قول و قرارهای توخالی میدن، بعدن نقشه و برنامه برای اجرای اون قول و قرارهای که
که دادن ندارن و همینطوری مثل باقی میمونه و مردم متوجه شدن از یک طرف خطر هم جدیه و نامه باز کاری کرد که جلوی این روند تخریب محیط زیست گرفته بشه. خب بنابراین شروع میکنن به فعالیت‌های خودشون از پایین، کما اینکه امروز ما شاهد تظاهرات میلیونی هستیم و میخوان اراده خودشون رو به کرسی بنشونن و به هر حال به زور به فرس نیرویی که به خیابان اومده و اقدامات اکسیونی مختلفی که انجام میده میخواد بگه این حرف من باید پیش بره. و من این رو یه تحول بسیار مثبت میبینم، یه تحول از نظر ما سوسیالیست اونجایی که اراده مردم و پیشروی مردم در خیابان ها مطرح است، این یه امر سوسیالیستی از نظر من محسوب میشه. بله سینا پدرام، آیا فقط سوسیالیست ها باید در این تظاهرات شرکت کنن و اگر همه مردم شرکت کنن این یک امر غیر طبقاتی نیست؟ یعنی هر که سرمایه دار و راست و چپ و میانه و همه میتونن سر یک امر مشخص بتونن بیان تظاهرات کنن، گل و بلبل و اینا در این میان نقش بازی میکنه. بفرمایید. ببینید به خودی خود مسئله محیط زیست امر سوسیالیستی نیست. حالا چجوری حالا امر سوسیالیستی رو چجوری تعریف میکنیم یه بحث دیگه است، ولی اون چیزی که مربوط به انسان میشه امر سوسیالیست است. این یه بحث کاملا تئوریک و پایه‌ایه. ولی برگردیم به خود مسئله محیط زیست، خیلی ها به نظر دیگه به قول معروف اینجوری نیست که فقط من و شما تحت تاثیر محیط زیست هستیم. میلیون ها جمعیت، جماعتی که تو اینجا هستن، تو اروپا هستن، توی ایران هستن، توی آفریقا هستن، تحت تاثیر به اصطلاح کوچکترین گرمایش نمیدونم یک درجه زمین هستن. یعنی اونجوری نیست که فقط من اینجا نشستم و سوسیالیستم و فکر میکنم در آینده به اصطلاح دور وای چه مصیبتی به مردم وارد میشه. نه اونجوری نیست. به نظر من واقعیت امر رو نگاه بکنید و در ادامه به اصطلاح صحبت حسن میخواستم یه چیزی بگم. به معنای واقعی الان جنبش محیط زیست به نظر من داره شیفت میکنه، داره به اصطلاح شیفت سیاسی داره صورت میگه. اگه ما به این مسئله توجه نکنیم، به نظر من به عنوان یه سوسیالیست متوجه خیلی از چیزهای واقعی جنبش طبقاتی هم نیستیم. حالا بله. دوستان بیشتر از من واردن. مصطفی صابر، این یک امر غیر طبقاتی فرا طبقاتی نیست همین مبارزه برای حفظ محیط زیست؟ میتونیم بگیم امر فراطبقاتیه، ولی اون جنبشی که نماینده امر فراطبقاتیه، اون جنبشی که میخواد طبقات رو از بین ببره و تضاد طبقاتی، تناقض طبقاتی، سودجویی، استثمار، چه استثمار بشر چه استثمار کره زمین، اون رو میخواد از بین ببره. اون جنبش، جنبش سوسیالیستی، جنبش کمونیستی، جنبش طبقه کارگره. طبقه کارگری که از جامعه طبقاتی بیشترین لطمه رو میخوره و واسه آزاد کردن خودش از شر جامعه طبقاتی باید اصلا طبقات رو از میبره. بنابراین از این فراطبقاتی نباید ترسید. به نظرم این لفظی که شما استفاده میکنی در واقع لفظ یه چپ منزوی مالی خولیایی و در این حال خورده بورژواییه. طبقه کارگر وظیفه‌اش اینه طبقات رو از بین ببره، که طبقه کارگر امر تاریخیش اینه که طبقات و جامعه طبقاتی رو از بین ببره. در نتیجه فرا طبقاتی شدن نباید موجب نگرانیش باشه. مهم اینه که تو این جنبش محیط زیست پرچم کی بالاست. مهم اینه که تو این جنبش محیط زیست برای دفاع از محیط زیست چه سیستمی پیشنهاد میشه. خب کمونیست‌ها خیلی روشن دارن میگن واسه اینکه محیط زیست رو و خیلی مسائل دیگه بشر رو حل بکنیم، باید این سیستم استثمار انسان‌ها، این سیستم بردگی مزدی، این سیستم از خود بیگانه کردن انسان با خودش، با مسئول کارش و با طبیعت رو از بین ببریم. این بحث کمونیست هست. در نتیجه هر کس بیاد تو این جنبش و مبارزه کنه خوش آمد، میخواد هفت پشتن در پشت بورژوا بوده باشه یا نباشه. مرسی حسن صالحی. این فکر کنم به عنوان آخرین سوال شاید باشه و شما میتونید روش نظر بدید که من میپرسم. حزب کمونیست کارگری به طور مشخص در رابطه با همین مسئله، در رابطه با همین موزل چه میگه؟ بفرمایید. ببینید ما چندی پیش دفتر سیاسی حزب کمونیست کارگری ایران
چند سال پیش قطعنامه ای داد که البته متوجه تخریب محیط زیست در ایرانه که به مراتب فاجعه آمیزتره راستش تخریب محیط زیست. ما کلن بحثی که داریم میگم وضعیت بحرانی محیط زیست در عرصه بین المللی محصول جامعه سرمایه‌داری اولین بحث ماست و جامعه منافع سودپرستانه سرمایه‌داران و دولت‌هاشون که حتی اون دستاوردهای علمی بشر رو نادیده میگیرن برای بهبود محیط زیست و دنبال سودپرستی خودشون هستن و بنابراین مقابله با این نظام رو یه امر مهم میدونیم برای بهبود محیط زیست و نهایتاً نابودی این نظام رو. این یکی، ولی تا اونجایی که به ایران برمیگرد و اصل مهمی رو که ما همیشه برش تاکید داریم در رابطه با محیط زیست اینه که نه فقط برای امروز بلکه برای نسل آتی، نسل‌های بعدی ما به فکرش هستیم و ما میگیم هر گونه فعالیت اقتصادی که هست، صنعتی که در کشور جاری هستش، باید مسئله زیست محیطی رو در صدر اولویت‌های خودش قرار بده و هر فعالیت اقتصادی، تولیدی، صنعتی که مغایر باشه با اصل حفظ محیط زیست و یا موجب تخریب محیط زیست بشه باید ما خواستار این شدیم در قطعنامه‌ای که دادیم گفتیم باید ممنوع بشه و همونجا یک سری مواد دیگه مد نظر گرفتیم که نظارت مردم رو و شوراهای مردم رو بر امر این مسئله که نظارت داشته باشن که این در محیط کار در سطح جامعه که این استانداردهای بالای محیط زیستی باید رعایت بشه و اگر رعایت نشود این مسئله رو باز برخورد بکنن. برخی خواستای مشخص هم داریم، برحال ما در زمینه ساخت چیزای سوختهای فسیلی، خب ضمن اینکه اینها رو به نایانه نمیشه از بین برد باید جایگزینشون کرد به تدریج، ولی به هر حال اقدامات محیط زیستی استانداردهایی که بتونه تاثیرات مخرب اینا رو کمتر بکنه و جایگزینشون بکنه در نهایت سوختای فسیلی رو با انرژی‌های تجدیدپذیر که مثلا آب و باد و خورشید و اینها که بتونیم کمترین خطرات رو برای محیط زیست داشته باشه. یک نکته هم در مورد ترانسپورت و ترافیک هست بگم، اونم ما خواهان ترانسپورت حمل و نقل مردم به صورت حمل و نقل عمومی رایگان باشه که خود این یک عامل مهمی هستش که مردم اتومبیل‌های شخصیشون استفاده نکنن و وقتی که رایگان باشه و یک منبع مهم آلودگی هوا رو مثلا ما جلوش گرفتیم و همه اینها مدیون اینه که به همون جنبشی که شما اشاره کردید که در صحنه باشه و بتونه این شرایط مناسب رو به وجود بیاره. یه سوال خیلی کوتاه دیگه بپرسم، نقش فرد غیر از این مبارزه با دولت‌ها، مبارزه سیاسی که وجود داره در زندگی روزمره برای جلوگیری از تخریب چیه سینا پدرام؟ من گفتم فرهنگ سیاسی، تغییر فرهنگ سیاسی، فرهنگ به اصطلاح برای محیط زیست و عدم تخریب محیط زیست یه مسئله فردی هم میتونه باشه، ولی بذارید یه مثال خیلی ساده بزنم که من یه مقدار مخالف به اصطلاح بحث این هستم، اگر افراد بتونن به اصطلاح شیر آبشون رو کمتر باز بکنن یا وقتی ریششون رو میزنن یا مسواک میزنن فرض مثلا شیر آب جاری نشه خیلی مسئله عوض میشه. به نظر من الان ماتریکس های ریاضی رو نمیدونم آمار ارقام نشون میده که 28% برفرض آبهای شیرین طبیعی از طریق صنعت به هدر میده، 70%ش هم مال کشاوری اگریکالچره، همش میمونه 8%، 9% مال بنی بشر به اصطلاح میخواد کانسیومر یا کسی که داره مسواک میزنه برفرض مصرف میکنه مصرف. البته اگر توالت ایرانی و اسلامی رو عوض کنم فکر کنم نصف آب دنیا ذخیره میشه. یه مقدار ممکنه بیشتر به استعداد اصلا از آماری اونو حساب نکرده بودن. البته من یه چیزی بگم که یک شلوار جین ما که به پا میکنیم 15,000 لیتر آب برمیداره و اگر 3-4 قطعه لباس شما وقتی بخرید میشه آب آشامیدنی یک فرد برای 45 سال صرف اون لباس ها شده. ببینید همین از
صنعت پوشاک و صنعت مد یکی از منابع مهم تخریب محیط زیسته. ببین آمارها زیاده، بر فرض مثال یه جا آمار نشون میده اگر شما دو تا گاو به اصطلاح پرورش بدید نمیدونم اینقدر آب مصرف میشه، منتها اگر نمیدونم ویجیتریان بشید آب بیشتری مصرف میشه، اینم بر علیه ویجیتریان ها. منتها منظورم این نبود با آمار صحبت کنم، ولی طبیعیه فرهنگ سیاسی رو عوض کردن. توی سوئد به خصوص، من واقعا این رو از لحاظ تجربه شخصی میگم، توی سوئد وقتی نگاه میکنی تنها فرهنگ سیاسی از این زاویه عوض نشده که بر فرض مثلا یکی شیشه نمیدونم پلاستیکی رو از این یا بطری پلاستیکی رو از اینجا برداره بندازه توی مخزنش. واقعا امکاناتش رو دولت سوئد هم در اختیار شهروند گذاشته که پانشه از اینجا مثل انگلیس فرض مثلا از این ور دنیا بره اون ور دنیا یه دونه بطری پلاستیکی بندازه. خیلی ممنون، مرسی، ممنون که در اجازه است یک کلمه بگم. حتما شما بفرمایید. این بیانیه که کنس کارگری داده، من می‌خواستم روش تاکید بکنم. این بیانیه در تاریخ 10 آوریل 2014 21 فروردین 1393 دفتر سیاسی حزب کنس کارگری تصدیق کرد. نکات عمده و اساسیشو همه رو حسن صالحی گفت. من فقط می‌خوام تاکید کنم که این بیانیه مبنای خوبی هست واسه جنبش محیط زیست و فعالین محیط زیست در ایران و من میخوام دعوت کنم از بینندگان این برنامه، اونایی که فعال این جنبش هستن، اینو میشه توی اینترنت پیدا کرد، حالا حتما توی سایت کانال جدید هم میشه گذاشتش و خوب هست نکات جامعی رو مطرح کرده در رابطه با چارچوبه مبارزه واسه حفظ محیط زیست در ایران. خیلی ممنون. من فقط یه نکته آخرم در همین مورد بگم، ببخشید. بله، خیلی وقت کوتاه هست لطفاً. جنبش سیاسی به معنای وسیع کلمه. متوجه جنبش محیط زیست درسته برای در مقابل مسائل مختلف قرار میگیره، آماری حسابی، ولی نهایتاً در ایران جنبه سیاسی خیلی وسیع داره. باید خیلی ممنون. مرسی از اینکه در این برنامه شرکت کردید. واقعا امیدوارم در برنامه‌های بعد هم بتونیم این بحث رو ادامه بدیم. شب روز خوبی برای شما آرزو دارم. علی بینندگان عزیز، در رابطه با تخریب گسترده محیط زیست و آیا کره زمین داره رو به انقراض میره، مهمانان برنامه‌مون حسن صالحی، سینا پدرام و مصطفی صابر به سوالاتمون پاسخ دادن. براتون بهترین ها رو آرزو دارم.